This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 16. Exercise 16. Write in Farsi and repeat. آن مرد کیست؟ آن مرد کیست؟ این خانم 3 بچه دارد. این خانم 3 بچه دارد. او امروز کجاست؟ او امروز کجاست؟ امروز او کجاست؟ امروز او کجاست؟ او امشب آنجاست. او امشب آنجاست. امشب او آنجاست. امشب او آنجاست. 6 کتاب و 8 دفتر اینجاست. 6 کتاب و 8 دفتر اینجاست. آن 9 مرد و 10 زن کجا هستند؟ آن 9 مرد و 10 زن کجا هستند؟ آن آقا 5 برادر و 1 خواهر دارد. آن آقا 5 برادر و 1 خواهر دارد. این مرد و آن زن کی هستند؟ این مرد و آن زن کی هستند؟ این خانه 4 اتاق دارد. این خانه 4 اتاق دارد. آن 2 میز و 10 صندلی آنجا هستند. آن 2 میز و 10 صندلی آنجا هستند. علی پسر دارد؟ علی پسر دارد؟ بله، او 2 پسر دارد. بله، او 2 پسر دارد. این مرد علی است و آن خانم پروین است. این مرد علی است و آن خانم پروین است. این 6 زن کی هستند؟ این 6 زن کی هستند؟ نادر کجاست؟ نادر کجاست؟ او اینجاست. او اینجاست. او حالا کجاست؟ او حالا کجاست؟ امشب بیا اینجا. امشب بیا اینجا. حالا برو خانه. حالا برو خانه. ساعت 4 است. ساعت 4 است. ژاله 3 ساعت دارد. ژاله 3 ساعت دارد.